اینو ببین، استاپ رو میاری روی نقطه ورود. ریسک 0. منطقی به نظر میرسه. یه سایه کوچیک میزنه، استاپت میخوره و بدون ضرر خارج میشی. بعدش چی؟ قیمت مستقیم میره سمت تارگت بدون تو از معامله محافظت نکردی. خودت رو از یه معامله برنده بیرون انداختی. چیزی که خیلی ها بهت نمیگن اینه، نقطه ورودت یکی از مهمترین قیمت‌های روی چارته. همون جاییه که تشخیص دادی قیمت ارزش ورود داره. پس طبیعیه که بازار دوباره برگرده و اون محدوده رو تست کنه. ریتست نشونه خطر نیست، بخشی طبیعی از حرکته. وقتی استاپ رو دقیقاً میذاری روی نقطه ورود بدون هیچ فضایی برای نوسان، عملاً خودت رو در معرض چیزی قرار میدی که توی تقریباً هر روند سالمی اتفاق میفته. همون ستاپ دوباره. استاپ سر به سر میخوره، بعد قیمت میره تارگت. دوباره استاپ سر به سر، بعد تارگت. 10 معامله. بدون این عادت مثبت 2 آر، با این عادت منفی 2 آر. 4 آر اختلاف، فقط به خاطر یک کلیک که حس می‌کردی امن‌تره. البته انصافاً سر به سر کردن استاپ 2 دفعه هم نجاتت داد. 2 معامله‌ای که قرار بود ضررده باشن بدون ضرر بسته شدن، یعنی 2 آر به نفعت. ولی در عوض 6 آر ازت گرفت. برنده‌های 2 آر رو دادی تا چند تا ضرر 1 آر رو نجات بدی. راه حل، استاپ رو بر اساس ساختار بازار جابجا کن، نه برای اینکه خیالت راحت‌تر بشه. فقط وقتی یه سوینگ جدید شکل گرفت، استاپ رو پشت اون تریل کن. میخوای ریسکت رو کم کنی؟ بخشی از پوزیشن رو ببند. استاپت رو دقیقاً روی قیمتی نذار که احتمال ریتست شدنش بالاست. و هر معامله‌ای که با استاپ سر به سر ازش خارج شدی، توی ژورنالت ثبت کن. بذار آمار خودش بهت نشون بده این عادت واقعاً چقدر برات هزینه داشته. هوشمندانه‌تر ترید کن. پراپلین